خندیدن جهود و پنداشتن که صدیق مقبون است در این عقد. قهقهه زد آن جهود سنگدل از سر افسوس و طنز و غش و غل. گفت صدیقش که این خنده چه بود؟ در جواب پرسش او خنده فزود. گفت اگر جدت نبودی و غرام، در خریداری این اسود غلام، من ز استیزه نمی جوشیدمی، خود به عشر اینش بفروشیدمی. کو به نزد من نیرزد نیم دانگ، تو گران کردی بهایش را به بانگ. پس جوابش داد صدیق ای غبی، گوهری دادی به جوزی چون سبی. کو به نزد من همی ارزد دکان، من به جانش ناظر هستم تو به لون. زر سرخ است او سیه تاب آمده، از برای رشک این احمق کده. دیده این هفت رنگ جسم ها، در نیابد زین نقابان روح را. گرمکیسی کرده ای در بی بیش، دادمی من جمله ملک و مال خیش. ورمکاس افزوده ای من زهتمام، دامنی زر کردمی از غیر وام. سهل دادی زان که ارزان یافتی، در ندیدی حقه را نشکافتی. حقه سربسه جهل تو بداد، زود بینی که چه غبنت افتاد. حقه پرلعل را دادی به باد، همچو زنگی در سیه رویی تو شاد. عاقبت واحسرتا گویی بسی، بخت و دولت را فروشد خود کسی. بخت با جامعه غلامانه رسید، چشم بدبختت به جز ظاهر ندید. او نمودت بندگی خیشتن، خوی زشتت کرد با او مکر و فن. این سیه اسرار تن اسپید را، بت پرستانه بگیره جاش خوا. این تو را و آن مرا بردیم سود، هین لکم دین و ولیون دین جهود. خود سزای بت پرستان این بود، جلش اطلس اسب او چوبین بود. همچو گور کافران پردود و نار، و از برون بربست صد نقش و نگار. همچو مال ظالمان بیرون جمال، و از درونش خون مظلوم و وبال. چون منافق از برون صوم و صلات، و از درون خاک سیاه بینبات. همچو ابری خالی پرغر و غر، نه درون نفع زمین نه قوت بر. همچو وعده مکر و گفتار دروغ، آخرش رسوا و اول با فروغ. بعد از آن بگرفت او دست بلال، آن ز زخم زرس مهنت چون خلال. شد خلالی در دهانی راه یافت، جانب شیرین زبانی می شتافت. چون بدیدان خس روی مصطفی، خر مخشیا فتاد و برغفا. تا به دیری بی خود و بی خیش ماند، چون به خیش آمد ز شادی عشق راند. مصطفی و اش در کنار خود کشید، کس چه داند بخششی کورا رسید. چون بود مسی که بر اکسیر زد، مفلسی بر گنج پر توفیر زد. ماهی پژمرده در بحر افتاد، کاروان گم شده زد بر رشاد. آن خطاباتی که گفت آن دم نبی، گر زند بر شب براید از شبی.
روز روشن گردن آن شب چون صباح، من نتوانم باز گفت آن اصطلاح. خود تو دانی که آفتابی در حمل، تا چه گوید با نبات و با دغل. خود تو دانی هم که آن آب زلال، می چه گوید با ریاحین و نهال. صنع حق با جمله اجزای جهان، چون دم و حرف است از افسونگران. جذب یزدان با اثرها و سبب، صد سخن گوید نهان بی حرف و لب. نه که تأثیر از قدر معمول نیست، لیک تأثیرش از او معقول نیست. چون مقلد بود اندر عقل اندر اصول، چون مقلد بود عقل اندر اصول. دان مقلد در فروع اش ای فضول، گر بپرسد عقل چون باشد مرام. گو چنانک تو ندانی و سلام.